کلیدی وجود داره که شما از هر جایی که دلار خریداری بکنی خیلی راحت با اون راهها میتونید متوجه بشین که دلاری که گرفتین فیک هست یا یه دلار واقعی هستش. اولین نکته مهمی که باید بهش توجه داشته باشین اینه که حتما از هر جایی که دلار خریدین یه همچین دلار آبی رنگی رو خریداری بکنین. یه سری دلارهای دیگه هم داخل بازار هستن که به عنوان دلار سبز رنگ شناخته میشن. اون مدل دلارها این خط آبی رنگ رو دیگه نداره و یه سری نکات امنیتی که توی این مدل دلار وجود داره توی اون مدل دلارها وجود نداره. به خاطر این موضوع کلیدی و مهمی که بهتون گفتم، قیمت این مدل دلار آبی به نسبت دلارهای سبز رنگ یک کوچولو بیشتر هست. از طرفی اگر شما بخواید به کشورهای دیگه هم مسافرت بکنین، دلار خودتون رو نقد بکنین، این مدل دلار رو هوا ازتون میخرن. ولی اگر دلار سبز رنگ داشته باشین، به این راحتی ها صرافی ها اون رو ازتون بر نمیدارن، چنجش نمیکنن. چرا؟ چون که توی مدل های سبز رنگ دلار تقلبی بودن و کلاهبرداری بودن خیلی بیشتر هستش. حالا اگر شما این مدل دلار رو گرفتین، یه سری راههای مشخص وجود داره که از اون راهها میتونید متوجه بشین که دلارتون تقلبی هستش یا یه دلار فیک بهتون انداختن. اولین موضوع مهم اینه که این خط آبی رنگ رو شما دقیقاً توی دلار خودتون مشاهده بکنید. اگر توی نور هم این قسمت رو تکون بدین، خودتون متوجه میشین که یه حاله مشخصی توی این بخش وجود داره. ولی دلاری که فیک هستش که اینجا دارین توی دست من مشاهده میکنین، درسته که اینجاش یه نوار آبی رنگ وجود داره ولی به صورت چاپی هستش. یعنی شما اگر توی نور تکونش بدین، هیچ حرکت خاصی اینجا اتفاق نمیفته. نکته بعدی و راهکار بعدی تشخیص دلار فیک از دلار واقعی اینه که توی دلارهای فیک اینجا این نوار آبی رنگ هیچ نشونایی نداره. یعنی شما نمیتونین اون رو با دست زدن متوجه بشین، یه حالت چاپی مانند داره. ولی توی دلاری که اصلی هستش، اولا این نوار جنسش با قسمت‌های کناریش متفاوت هستش. از طرفی اگر یه سوزن بردارین توی این قسمت دلار، اینجایی که یه خط سفید رنگ شما مشاهده میکنی، میتونی خیلی راحت یه سوزن رو اینجا فرو ببری. یعنی در واقع توی این قسمت دلار خیلی راحت تشخیص میتونین بدین که دلارتون به صورت فیک هست یا یه دلار واقعی هستش. پس این نوار آبی رنگی که شما داخل دلار دارین مشاهده میکنین خیلی خیلی مهم هستش. راهکار تشخیصی بعدی این قسمت طلاکوبی هستش که اینجا وجود داره. اگر شما روی دلار واقعی روش دست بکشین، خودتون متوجه برجستگی اون میشین. حتی رنگش یه رنگ خیلی خاص هستش. ولی توی دلار فیک درسته که اینجا هم تقریبا همون حاله طلایی رنگ رو داره، ولی اون حالت برجستگی رو به ما منتقل نمیکنه. حتی اگر کنار دلار اصلی قرارش بدین، کاملا متوجه میشین که این فیک هستش و این دلار واقعی هستش. راهکار تشخیص ساده بعدی هم اینه که اگر شما دلار واقعی رو کف دست خودتون قرار بدین، این دلار به خاطر اینکه یه سری فلزات داخل کاغذش وجود داره خیلی سریع جمع میشه. اگر نگاه بکنین بدون اینکه من دستم رو جمع بکنم، این دلار جمع میشه. حتی اگر برعکس هم قرارش بدم، باز این موضوع اتفاق میفته. میبینید که بعد از چند ثانیه دلار شروع میکنه به بلند شدن. ولی توی دلاری که فیک هستش، به این خاطر که یه کاغذ معمولی برای اون استفاده شده، این موضوع دیگه اتفاق نمیفته. پس این هم یه راهکار تشخیصی ساده دیگه هستش که شما میتونین استفاده بکنید. حالا برسیم به این موضوع مهم که آیا توی ایران خرید کردن و سرمایه گذاری روی دلار گزینه مناسبی هست یا خیر. اگر بخوام خیلی ساده بهتون توضیح بدم، ما داخل ایران توی 10 سال اخیر به شکل متوسط سالانه 30 الی 40% تورم داشتیم. یعنی چی؟ یعنی اگر شما 1 میلیون تومان، 10 میلیون تومان، 100 میلیون تومان، 1 میلیارد سرمایه داشتین، هر سال 30 الی 40% ارزش اون کاسته شده، کم شده. پس شما مجبور هستین روی دارایی وارد بشین، سرمایه خودتون رو روی دارایی قرار بدین که حداقل به نسبت ریال و تومان دیگه 30-40% ارزشش پایین نمیاد. بهترین دارایی که توی این زمینه وجود داره نقد پذیرم هستش. هر جای دنیا هم برین خیلی راحت میتونین اون رو نقد بکنین، همین دلار هستش. به این صحبت‌های کلیشه‌ای هم خیلی دامن نزنیم که
اگر داخل ایران دلار خریداری بکنیم به اقتصاد ضربه میزنه. بله این موضوع درست هستش، ولی اگر شما با دید حفظ سرمایه‌تون دلار خریداری بکنید، با دید اینکه سرمایه‌تون روز به روز جلوی چشمتون آب نشه دلار خریداری بکنید، یه گزینه معقول هست. ولی اگر با دید سرمایه گذاری دارین این کار رو انجام میدین، کاملا اشتباهه. چرا؟ چون که شما توی بلند مدت در عمل سودی به دست نمیارید. توی ادامه ویدیو با استفاده از نمودارهای جهانی که وجود داره این موضوع رو کامل براتون جا میندازم. حالا چه گزینه‌ای میتونه به نسبت دلار مناسب تر باشه؟ قطع به یقین طلا گزینه مناسب تری هستش. طلا جزء کم ریسک ترین دارایی‌های دنیا به حساب میادش که خیلی از کشورهای دنیا من جمله خود چین و آمریکا هم ذخایر زیادی طلا دارن، اومدن طلا رو توی کشور خودشون به مقدار زیادی خریداری کردن و دارن نگهداری میکنن، چون اونها هم میدونن که کم ریسک ترین دارایی سطح دنیا همین طلا هستش. به خاطر هر تنشی هم که اتفاق بیفته، هر موضوعی که توی دنیا رقم بخوره، این طلا هستش که در وهله اول میتونه یه رشد خوبی رو تجربه بکنه. حالا اینکه توی ایران چه مدل طلایی رو شما بگیرین که سود بهتری رو ببرین، این موضوعی هستش که توی یه ویدیوی دیگه به شکل مفصلی بهش میپردازم. ولی خیلی خلاصه اینجا بخوام بهتون بگم، هر مدل طلایی رو اگر شما داخل ایران خریداری بکنین، گزینه مناسبی به نسبت دلار نمیتونه باشه. درسته که سرمایه‌تون رو حفظ میکنه، ولی توی بلند مدت اون سودی که باید و شاید رو بهتون نمیرسونه. از جهتی طلا فقط ابزاری هستش که شما میتونین یه مقدار سرمایه خودتون رو به نسبت عموم جامعه رشدش بدین. حالا اگر بخوایم خود طلا رو با دارایی‌های دیگه داخل ایران مقایسه بکنیم، از جهتی عموم مردم و رفتاری که دارن رو هم ملاک قرار بدیم، طلا گزینه‌ای هستش که میتونه ظرف چند سال هم سرمایه شماها رو حفظ بکنه، هم رشد قیمتی که روی دلار اتفاق میفته رو شما برای خودتون بردارین، از طرفی به نسبت تورم سرمایه‌تون یه کوچولو بهتر رشد میده، از جهتی نقدپذیری خوبی هم مثل دلار داره. ولی اگر شما مدل اشتباه اون رو خریداری بکنین، دیگه این موضوع براتون صدق نمیکنه. پس حتما ویدیوی کاملتری که در این زمینه براتون آماده میکنم رو ببینین که نکات طلایی سرمایه گذاری کردن روی طلا رو هم کامل متوجه بشین. حالا کاری که خود من شخصا انجام میدم اینه که همیشه مقداری دلار و مدل دیجیتال اون که تتر هست رو نگهداری میکنم که هر زمان بحران و اتفاقی افتاد بتونم به این واسطه پول خودم رو نقد بکنم. در واقع توی گذشته، توی مثلا 15 سال پیش، من میامدم داخل حساب بانکی خودم ریال و تومن نگهداری میکردم. اون ریال و تومن پولی بودش که من خیلی راحت میتونستم نقدش بکنم. داخل کارت بانکی من این کار رو انجام میدادم، نمیرفتم سپردهش بکنم. اون پولی که میخواستم سرمایه گذاری بکنم و داخل بانک سپرده میکردم. ولی الان دیگه مدل فرق کرده. اینکه شما برین پولتون رو داخل بانک سپرده بکنی یا حتی داخل کارت بانکیتون نگهداری بکنی، خیلی گزینه مناسب و معقولانه ای نیستش. مخصوصا اینکه روز به روز داره این تورم ارزش ریال و تومن ما رو از بین میبره. پس کاری که خودم انجام میدم اینه که مقداری دلار دارم، دلار فیزیکی و کاغذی، که حالا اگر خواستم به کشور دیگه ای مسافرت بکنم خیلی راحت بتونم این دلار خودم رو نقد بکنم، چون به نسبت ارزهای دیگه و پولهای فیات دیگه که تو سطح دنیا وجود داره، شما اگر دلار داشته باشین هر جای دنیا برین صرافی بالاخره اون رو نقدش میکنه. ولی من اگر درهم امارات داشته باشم، اگر لیر ترکیه داشته باشم، اگر یوروی اروپا رو داشته باشم، خب انقدر راحت نمیتونم توی هر کشوری مسافرت بکنم و اونو چنجش بکنم، نقدش بکنم. ولی دلار حداقل این خاصیت مهم رو داره. از جهت دیگه برای اینکه خیلی راحت بتونم دلار خودم رو هر جایی ببرم، دردسر نداشته باشم، دردسر این که بخواد ازم دزدی بشه، بخواد به شکلی مشکل قانونی برام پیش بیاد، ترجیح میدم که از نوع دیجیتال این مدل دلار استفاده بکنم که در حال حاضر تتر هست. حالا اگر میخوایم بدونین تتر رو چجوری خرید و نگهداری بکنین که با توجه به تحریم‌های بین‌المللی که علیه من و شمای ایرانی هست دوچار مشکل نشین، داراییتون از بین نره، تمام نکات اون رو در قالب یه ویدیوی آموزشی کامل براتون آماده کردم. پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو حتما مشاهده بکنین که بتونین به بهترین شکل ممکن تتر خودتون رو خریداری بکنین. حتی تو زمان جنگ هم که خیلی از صرافی ها بسته بودش، در عمل منی که اومده بودم تتر که نوع دیجیتال دلار هست رو داخل کیف پول خودم
خریداری و نگهداری کرده بودم، در آن واحد میتونستم تتر خودم رو نقد بکنم، تبدیلش بکنم به ریال و تومن و مشکلی از نظر نقدینگی دیگه نداشتم. ولی اونهایی که رفته بودن روی صندوق‌های طلا سرمایه‌گذاری کرده بودن یا حتی اومده بودن دلار فیزیکی خریداری کرده بودن، با توجه به اینکه خب بازار بورس بسته بود، با توجه به اینکه صرافی‌ها و کلا بازار داخل ایران مدت زیادی بسته بود، دچار چالش و مشکل شده بودن. ولی حداقل منی که تتر که نوع دیجیتال دلار هست رو داشتم، این مشکلات برای من به حداقل ممکن رسیده بود. پس پیشنهاد اکید بهتون میکنم اگر میخواین حفظ سرمایه براتون اتفاق بیفته، این تورم خیلی بهتون فشار نیاره، از طرفی هر لحظه از شبانه روز بتونین دارایی خودتون رو نقد بکنین، تتر میتونه گزینه خیلی مناسبی برای شماها باشه. حالا بیایم با هم بررسی بکنیم که چرا دلار و تتر گزینه مناسبی برای سرمایه گذاری بلند مدت نیستن. داخل این سایت شما میتونید مقدار دلار و تتری که طی سالهای گذشته خریداری کردین رو وارد بکنید و با توجه به تورمی که سال به سال داخل آمریکا وجود داره، بهتون اینجا میگه که اون مقدار دلار شما امروز باید چه مقدار باشه که در نهایت ارزشش همون مقدار بشه. همونجور که میبینین اگر من سال 2015 1000 دلار خریداری میکردم، یه جورایی معادل 1366 دلار امروز بود. یعنی توی 10 سال گذشته تورمی که توی آمریکا اتفاق افتاده یه چیز هول و هوش 36% بوده. هر چقدر من دارایی خریداری میکردم 36% از ارزش اون کم میشد. ولی اگر همین پول رو میرفتم روی طلا سرمایه گذاری میکردم، قطعاً این کاهش سرمایه برام اتفاق نمیافتادش، از طرف یه رشد سرمایه رو هم تجربه میکردم. شاخص دیگه ای که میتونم توی این زمینه بهتون نشون بدم شاخص DXY هست که یه جورایی داره قدرت دلار آمریکا رو بهمون نمایش میده. همونجور که میبینین توی چند سال گذشته قدرت دلار آمریکا کاهش پیدا کرده. یعنی خیلی از کشورهای دنیا اومدن اوراق قرضه آمریکا رو فروختن، به جای اون طلا خریداری کردن. یکی از مهمترین کشورهایی هم که این سیاست رو داره پیش میگیره خود کشور چین هست و اینکه شما دارین میبینین روز به روز داره قیمت طلای جهانی افزایش پیدا میکنه. همین موضوع مهم هست که اگر من داخل سایت تریدینگ ویو طلا رو هم سرچ بکنم، میبینین که یه نمودار صعودی قدرتمند توی چند سال گذشته داشته. از قیمت‌های حدوداً 1600 دلار قیمت طلای جهانی امروز رسیده به 3700 دلار. یعنی اگر شما فقط توی 2-3 سال گذشته طلا خریداری میکردین، یه همچین رشد سرمایه خوبی رو میتونستین تجربه بکنین، در صورتی که اگر دلار میگرفتین این اتفاق براتون نمیافتاد. پس با توجه به نکاتی که اینجا بهتون گفتم، دلار فیزیکی یا حتی نوع دیجیتال اون که تتر هست گزینه مناسبی برای سرمایه گذاری تحت هیچ شرایطی نیستش. ولی اگر شما بخواید صرفا برای نقدینگی خودتون، برای اون مقدار پول خودتون که میخواین هر لحظه بهش دسترسی داشته باشین، نوع فیزیکی یا حتی نوع دیجیتال اون رو نگهداری بکنین، گزینه مناسبی هست، معقول هستش. ولی توجه داشته باشین که توی بلند مدت با توجه به تورمی که توی آمریکا وجود داره، این دلار شما میتونه ارزش کم بشه. پس بهتر هستش که توی اولین فرصت تبدیلش بکنین به یه دارایی که پتانسیل رشدهای بالایی رو داره که بتونین از عموم مردم خودتون رو سوا بکنین و بتونین ظرف چند سال زندگی مالی خیلی بهتری رو تجربه بکنین. برای این موضوع بازار ارزهای دیجیتال میتونه گزینه مناسبی باشه، ولی باید توی نقطه مناسب خرید ارزهای دیجیتال رو انجام بدین که بتونین بیشترین سود ممکن رو توی این زمینه به دست بیارین. برای این موضوع من یه ویدیوی آموزشی کامل آماده کردم که پیشنهاد میکنم اون ویدیو رو حتما ببینید که با نکات درست سرمایه گذاری توی بازار ارز دیجیتال هم آشنا بشین. موفق و پرسود باشین.